اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم از الله دلنواز استم از وایس و فزاره نیوز تمام شم را خوش آمدید میگم و در هر جایی که هستین خوشحال و سریحال باشین. دوستان میتر که خودونجم خبر هستین بله سوشل میدیا یک پست گردش مونه که پست درباره هنرمندای عزیز از ما و شما است که اینا تصمیم گرفتن که بوره از علاقه هزاره سون طرفای اناودوک در اونجا گو پارک است که اینا برنامه موسیقی گرفته در روز نوروز و برنامه موسیقی را که اینا ارنج کرده دودنه گانه‌خوان دختر از ما و شما است قچی که ما را اونجا گانه میخوانه و ناگفتنم نه دودنه هنرمندی عزیز از ما و شما هم قد از اونا است که رمضان فرهاد است یکشی و یکشی لطیف نوروزی صاحب است. سر شما درباره از چیز میگین آیا هزاره قوم تعلقش از او جای بوده که بوره پیش غیر قوم بوره ناموس آزره برده بیشندنه و دسر از اونا رقص و ناچ کنه و خودگون چی گانه بخانه یا نه هزاره قوم تعلقش از او جای است که چل دخترو بلده ازی که بله عزت چگو گب نیا اونا خود خوره اثر کو پورتا مونه و قربان مونه نمیله که دیست نامحرم د جانش بخوره. آیا شما درباره ازی برنامه موسیقی که دفعه اینا ارنج کرده شما چیز گفتنی دارین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما اختر جعفری کا میگم تعلق بس پارتی پی تی آی است. ای خلاف ازرگیه ای کار که نامونن اینا واقعا نباید سونه اگر یکو سوچ منیز نا پیدا شدگی کارار منن ای خلاف فرهنگ ازرگیه. حالی منی کویتا شهر اینجا غیر ازرا دیگه قوم آباد نیه. حالی منی کویتا شهر اینجا پشتون آباد نیه، اینجا پنجابی نیه، اینجا بلوچ نیه. امیار شما اشکدن کی بورا در یک جای در علاقه خود خریله که در علاقه غیر بورا خارایخ بورا اونجا ناچ گانا بخانه. این خلاف ازرگیه، این خلاف ازی قوانین از مویا، خلاف فرهنگ از مویا. این رقم فرهنگ و این چیزا که من ازمو پیدا میشه این دوستای از مو که دنام گانا و خنده رایی در علاقه مو که میخواست برداشت کده خیره همینجا بگیرین لیکن در برون نبرین بلی از خدا. عالم که شما یک کانسرت در اونجا گرفتین صبح عالم کسا خوارزمو از پشتون کده از بلوچ کده از پنجابی کده زیادتر در نولوک مورا زیادتر در کووا مورا دانس کده رایی ہے لیکن نکن همی کلچر امیر دکھتا در برو عام نکن بلی از خدا. برحال ایرمو در سختی من نمونیم بالکل خلاف فرهنگ ازرگی از مویا خلاف امزو وقار از مویا ازره کویتا یہ دوستای بوم کی کائی بے سریار دے انجمنہ انزناخ مو گزارش منی خواہش منی برداشت مور زیاد کردم دیگه مزید مور برده هر جای به عزت نکنین. مو تمام میشم گزارش منیم که باید مالا اگر کنسرت گرفتین اگر اینجا حال کمه اینجا چاردولیا کمه علاقه خو اینجا پوش علاقه باشین خیره مو برداشت کرده رهی لیکن ایره که شما برونده برو در پیش غیر قوم در پیش خالی خارار خواستین اونجا باید ناچگانه کنه. این خلاف ازرگیه بالکل مو من نمونیم بالکل مو این کار خلاف شدیم. جور باشین. تشکر دوستا. امید منم که تمام شم در خلاف ازی استاد شنین و این پوست را که اقدامایشم مینگرنین هر کدامایشم که مینگرنین و ما یک پیغام که خودم دارم بلده دوستایی که امی برنامه را گرفته اگر شما این برنامه را شما مورین در اونجا اجرا منین بعد از او در نظر از ما دیگه شما حق ندارین که روی خصوصی قوم بال کنین دیگه یک گپ است مگا العاقل فی الاشاره و دا ازرگیش مگا والنادان فی الصوته. اگر عقل دارین خونده عقل هستین باید شما دا اشاره بفهمین اگر نادان هستین دیگه مجبور نکن مردم دا جانشم صوته بکره. و السلام خدا حافظ.